سلام عرض می‌کنم خدمت همه شما عزیزان. داخل این ویدیو قرار با هم درس ششم کتاب 504 واژه ضروری رو بررسی بکنیم. داخل ویدیو قبلی دروس 1 تا 5 رو به طور مفصل بررسی کردیم. تو این ویدیو رسیدیم به درس ششم. خب درس 6 با یک جمله آغاز شده، پرسوپلاتوس، که گفته a word to the wise is sufficient. خب کلماتی که از این جمله ممکنه که معناشو ندونیم، کلمات wise و sufficient هستش. sufficient گفته the word to the wise is sufficient به معنی کافی بودنه. wise هم به معنی عاقل، دانا. در واقع جمله معناش اینجوریه که یک کلمه برای یک فرد عاقل و دانا کافیه. A word to the wise is sufficient. خب میرسیم به کلمه اول این درس، approach. Come near or nearer to. مثال اول، خب معناش هم که فهمیدیم دیگه، نزدیک شدن. come near معنی نزدیک شدن. مثال اول، the lawyers in the trial were often asked to approach the bench. trial به معنی دادگاه هستش. محاکمه ها که برگزار میشه از ترایل استفاده میکنن. میگه که وکیلا معمولا توی دادگاه و محاکمه ها از میز نزدیک بشن. مثال دوم، her beauty Sylvia when he approached her. و مثال سوم، Ben approached the burden of getting a job with the new spread. خب بردن داخل درس قبلی داشته به معنی بار، لود، و اسپریت هم که آخر جمله استفاده کرده در واقع به معنی همون روح، سول. اما یه نکته دیگه که راجع به کلمه اپروچ وجود داره اینه که یه معنی دیگه هم داره، به معنی روی کرد، way of dealing with something. ما از اپروچ استفاده میکنیم. کلمه دوم دیتکت، که فکر میکنم با این کلمه بیشتر آشنایی داشته باشیم، به خاطر اینکه دیتکت بعضی از کلماتی مثل دیتکتیو به معنی کارگاه از همین فعل دیتکت گرفته شده دیگه. یا کلمه دیتکتور به معنی آشکار کننده که تو پزشکی، مهندسی کاربرد داره، از همین فعل دیتکت استفاده در واقع گرفته شده. حالا دیتکت به چه معناست؟ find out, discover. Some spade detected that important papers had vanished. خب vanish داخل درس قبلی هم داشتیم به معنی ناپدید شدن. مثال دوم، from her voice it was easy to detect that Ellen was frightened. خب میگه از طریق صداش خیلی راحت میشد فهمید که الن وحشت زده بود. مثال سوم، we detected from the messy room that a large group of people had assembled there. میگه ما از اون اتاق کثیف و شلوغ فهمیدیم که تعداد زیادی آدم، یک گروه زیادی از آدم ها اونجا جمع شده بودن. مسی به معنی کثیف، filthy, dirty. خب کلمه بعدی و کلمه سوم دیفکته. پس کلمه قبلی دیتکت بود، این کلمه دیفکته. دیفکت به معنی عیبه، نقص. fault, that which is wrong. My Chevrolet was sent back to the factory because of a steering defect. steering defect، steering wheel به معنی فرمون ماشینه. اینجا معناش همونه، گفته my Chevrolet was sent back to the factory. میگه ماشینم که شنویل بوده به خاطر مشکلی که در فرمون داشته، حالا اون نقصی که در فرمون داشته، به کارخونه بازگردونده شد. فکتوری به معنی کارخونه است. مثال دوم گفته his theory of the formation of our world was filled with defects. میگه که تئوریش به خاطر این فرمیشن دنیامون پر از عیب بود. اما مثال آخر، the villain was cut because his plan had many defects. خب ویلن داخل درس قبلی هم داشتیم به معنی شرور. یک آدم شرور رو در واقع ظالم رو میگن villain. The villain was cut because his plan had many defects. این was cut به چه معناست؟ The villain was cut یعنی اینکه اون آدم شرور گیر افتاد because his plan had many defects، به خاطر اینکه اون پلنش کلی عیب داشت.
در واقع دیفکت یک سینونیم دیگه هم می‌خوایم واسش بگیم، از ویکنس استفاده می‌کنیم. کلمه چهارم کلمه employee که همون فکر می‌کنم باشه آشنا باشیم. employee a person who works for pay، کارمند. اما کلمات در واقع مشابه employee که معمولا معناش رو قاطی می‌کنیم employer و employ هستش. employ خب مشخص فعل، یعنی استخدام کردن. اما employer چیه؟ employer به معنی کارفرما هستش، یا خیلی جاها کسی که در واقع فردی رو استخدام میکنه. خیلی از شرکت‌ها فقط آدم‌هایی رو گذاشتن که افراد دیگه رو استخدام میکنن که بهش میگن employer، همون کارفرما. پس این سه تا کلمه رو با هم قاطی نکنیم. employee کارمند، employer کارفرما، employ استخدام کردن. مثال اول: The employees went on a strike for higher wage. خب wage ما داشتیم داخل فکر کنم درس 3 به معنی اونجا شرط بندی و اینا بود. wage گفتیم یه معنی دیگه هم داره، به معنی دستمزد، rate income. خب the employees went on a strike، فکر می‌کنم این went on a strike هم چند درس پشت سر هم داره از این ترکیب استفاده میکنه. go on a strike یعنی اعتصاب کردن. اینجا حالا go رو به زمان گذشته تبدیل کرده شده went. The employees went on a strike for higher wage. میگه که کارمندان برای حقوق بیشتر اعتصاب کردن. مثال دوم: My boss had to fire many employees when meat became scarce. scarce داشتیم داخل درس قبلی معنی rare، کمیاب. My boss had to fire many employees. fire اینجا به معنی آتیش زدن و چه می‌دونم شلیک و اینا نیست. فایر اینجا معنیش اخراج کردنه، سک در واقع. یا get rid of something. البته get rid of something خیلی اینفورماله، فایر و سک یکم بیشتر رسمی دارن. My boss had to fire many employees when meat became scarce. یا My boss had to sack many employees when meat became scarce. خب مثال سوم: Joy wanted to go into business for himself and stop being an employee. میگه جویی میخواست که واسه خودش یه بیزینسی به راه بندازه، به بیزینسی، و دیگه کارمند نباشه، یا واقع رئیس خودش باشه. کلمه بعدی neglect. neglect give too little care or attention to something. توجه نچندان به موضوعی رو از neglect استفاده کنه، همون ایگنور خودمون، ایگنور. مثال اول: The senator neglected to make his annual report to Congress. annual یعنی سالانه، سالیانه، داخل درس قبلی هم داشتیم. جمله دوم: Bob's car got dirty when he neglected to keep it polished. خب ما پولیش هم تو فارسی هم استفاده میکنیم، مثل ماشین رو پولیش کردم، در واقع براقش کردم، صیقلیش کردم، اینجوری استفاده میکنیم دیگه. Bob's car got dirty when he neglected to keep it polished. میگه که ماشین باب کثیف شد به خاطر اینکه توجهی نکرد تا براق و صیقلی نگهش داره. اما مثال سوم: It's essential that you do not neglect your homework. خب essential چند تا درس پشت سر هم داره استفاده میشه داخل مثالش، به معنی ضروری. تو همین کتابمون مثلا اسمش همینه دیگه. 504 essential words. essential خب گفتیم ضروری. deceive به معنی deceit. میدونم شبیه به همه، کلا این درس کلمات شبیه به هم زیاد داشته. detect، defect، deceive and deceit. deceive به معنی فریب دادن، deceit هم خب طبیعتا به همین معناست، حالا یکم تفاوت دارم ولی شبیه هم در واقع. deceive make someone believe as true something that is false. mislead گمراه کردن، فریب دادن. مثال اول: Atlas was deceived about the burden he had to carry. بله. مثال دوم: Virginia cried when she learned that her best friend had deceived her. خب اینجا learn به معنی آموختن نیست، یاد گرفتن نیست. اینجا learn به معنی get information، یعنی فهمید، اطلاع پیدا کرد، فرا گرفت.
Virginia cried when she learned that her best friend had deceived her. مثال سوم The villain دوباره villain استفاده شد The villain deceived Chef White Cloud by pretending to be his friend. خیلی آسون، فقط پرینتد هم بدونید که معنی وانمود کردن، تظاهر کردن. اما کلمه بعدی به معنی undoubtedly. undoubtedly درسته که doubt در واقع یعنی بی هم هست، منتها ما بی رو نمیخونیم، سایلنت بی. از اونجایی که بی سایلنت داخل این قید undoubtedly هم ما بازم بی رو نمیخونیم، داخل خود کلمه doubt هم ما بی رو نمیخونیم. undoubtedly یعنی بدون شک، یقینا. certainly beyond doubt. doubt یعنی شک. مثال اول Ray's team undoubtedly had the best debaters in our country. میگه تیم ری قطعاً بهترین مناظره کننده ها رو تو کشورمون داشته. مثال دوم The pilgrims undoubtedly assembled to travel to Rome together. Pilgrims چیه؟ Pilgrim a person who journeys to a sacred place for religious reasons. خب اینجا sacred به معنی مقدسه، به کسی که سفر میکنه به مکانهای مقدس به خاطر دلایل مذهبی، مثلا مکه. پیلگریم معنی زائر هم میده دیگه. مثال سوم If she didn't want to get into an argument, Valerie would have followed the majority undoubtedly. میگه اگه اینکه نمیخواست در واقع داخل یک مشاجره‌ای بره، داخل این دعوا بره، قطعاً از اکثریت در واقع اونها رو دنبال میکرد. Valerie would have followed the majority داشتیم اکثریت، یه اکثریت رو دنبال میکرد اگه نمیخواست که داخل دعوا بیفته، داخل اون مشاجره بیفته. Popular. خب یه در واقع فکر نادرست راجع به popular هستش که popular رو مشهور معنا میکنه. منتها popular اول به معنای محبوبه، دوم به معنای مشهوره. چون هر فرد مشهوری محبوب نیست، باید این تفاوت رو بلد بشیم. پس پاپولر ابتدا به معنای یک فرد محبوبه. liked by most people، اینجا هم گفته admired by most people، تحسین شده، دوست داشته شده. مثال اول The Beatles wrote many popular songs. مثال دوم At one time mini skirts were very popular. توی دوره دامنه کوتاه خیلی محبوب بود. جمله سوم Popular people often find it hard to evade their many friends. خب اینجا به معنای مشهوره. چرا؟ گفته Popular people often find it hard to evade their many friends. میگه در مشهور و در این حال محبوب خیلی براشون سخته که از دوستانشون، از اون طرفداراشون فرار بکنن، چون اینقدر زیادن نمیشه ازشون فرار کرد. evade داشتیم در درس قبلی معنی escape from somewhere. اما کلمه نهم through ما کلی through از این کلمات داشتیم، ولی به این املاش دقت بکنید که همه تفاوتش تو همه املاست. through به معنی being all that is needed complete، کامل. برای کامل از کلمه through استفاده میکنیم. The police made a thorough search of the house after the crime had been reported. میگه یه تحقیق کامل انجام داد بعد اون گزارشی از اون جرمی که گزارش شده بود در واقع. جمله دوم My science teacher praised Sandy for doing a thorough job of cleaning up the lab. lab در واقع مخفف لابراتوار، آزمایشگاه. My science teacher praised به معنی ستایش کردن، تشکر کردن، تحسین کردن معنی میده. My teacher praised Sandy for doing a thorough job of cleaning up the lab. خب واضح معناش. اما مثال سوم Mom decided to spend the day in giving the basement a thorough cleaning. میگه که مادرم کل روز رو خرج کرد برای اینکه زیر زمین رو تمیز بکنه. basement زیر زمین، underground. اما میرسیم به کلمه دهم
client معنای متفاوتی داره. معنای اول person for whom a lawyer acts، فردی که یه وکیل براش کار میکنه، در واقع موکل ما میگیم client. و معنای مشتری هم میده customer، مثلا یکی میره فروش خرید میکنه بهش کلاینت هم میگم، منتها عموما از customer استفاده میکنن. کلاینت بیشتر برای همین موکل استفاده میشه. The lawyer told her client that she could predict the outcome of his trial. میگه که اون وکیل بهش گفت که میتونه پیش بینی بکنه نتیجه محاکمه رو. outcome میشه نتیجه، result، yield. اما مثال دوم My uncle tried to get General Motors to be a client of his company. میگه که عموم یا داییم، ما که نمیدونیم کدومه، عموم یا داییم سعی کرد که یه جنرال موتور بگیره تا یکی از مشتری های اون کمپانی باشه. If this restaurant doesn't improve its service, all its clients will vanish. میگه که اگه این رستوران سرویسشو بهبود نده، پیشرفت نکنه توی سرویسش، تمام مشتریاش ناپدید میشن، یعنی تمام مشتریاشو از دست میده. vanish معنی ناپدید شدن، disappear. مثال 11، در واقع کلمه 11 comprehensive. خب ما یک فعل داریم comprehend به معنای درک کردن، comprehension به معنای درک. خب مثلا یه متن زیادی با ما میدن، ما میخونیمش، بعد بالای اون متن نوشته comprehension، یعنی با توجه به درکی که از متن کردید به سوالات زیر مثلا پاسخ بدید. داخل تستای زبان هستش. اما این comprehensive اینجا به چه معنی است؟ comprehensive including much covering completely. در واقع آسان‌تر بگیم از کلمه جامع استفاده میکنیم برای comprehensive. general، universal. به مثال اول توجه بکنید. After a comprehensive exam my doctor said I was in good condition. بعد یک تست، بعد یک آزمون کامل، دکترم بهم گفت که آقا تو توی وضعیت خوبی هستی. مثال دوم The engineer gave our house a thorough comprehensive checkup before my father bought it. میگه که اون مهندسه بهمون یک در واقع چکاپ خیلی کامل و جامع داد قبل اینکه بابام خونه رو بخره. جمله سوم Mrs. Silver wanted us to do a comprehensive study of Edgar Allan Poe. میگه که حالا خانم سیلور ازمون خواست که یک تحقیق، یک مطالعه راجع به این شخص داشته باشیم. اما کلمه آخر، لغت آخر defraud خیلی کاربرد داره تو دنیای جرم و جنایت. داخل روزنامه خیلی استفاده میشه، اخبار، فضای مجازی. defraud به معنی کلاهبرداری کردن. take money، take rights away by cheating. یعنی چی؟ یعنی این که حقوق یکی ازش بگیری، پول یکی ازش بگیری، با چی؟ با تقلب، با کلاهبرداری، با گول زدن. by deceit and deceive. My aunt saved thousands of dollars by defrauding the government. میگه حالا خالم یا عمم هزاران دلار در واقع ذخیره کردش با کلاهبرداری از دولت. مثال دوم If we could eliminate losses from people who defraud the government, tax rate could be lowered. خب میگه اگه ما میتونستیم در واقع ضررهای ناشی از افرادی که از دولت کلاهبرداری کردن و حذف کنیم، پاک کنیم، از بین ببریم، نرخ مالیات خیلی پایین تر می اومد. tax rate، کلا ریت به معنی نرخ، tax به معنی مالیات، ترکیبش میشه نرخ مالیات. tax rate could be lowered، پایین تر می اومد. اما مثال آخر by defrauding his friend Dexter ruined a family tradition of honesty. tradition داخل درس قانون داشتیم، سنت، رسوم، آداب. honesty صداقت. by defrauding his friend Dexter ruined destroyed، یعنی خراب کرد، ویران کرد. اما میرسیم به بخش words in use.
بخونیم ببینیم چه نکاتی داره. The health of your car. The newest approach to automobile repair is the clinic. خب اگه یادتون باشه کلمه اول که اپروچ بود گفتم داخل بخش words in use یک در واقع که معنی دیگه هم داره، معنی روی کرده. حالا ببینیم The newest approach to automobile repair is the clinic. جدیدترین رویکرد برای تعمیرات اتومبیل کلینیکه. A place where car doctors go over an automobile in an attempt to detect defects. خیلی قشنگ اینجا استفاده کرد. مکانی که حالا متخصصای اتومبیل تعمیرش میرن اونجا تا عیوب و نقص‌های ماشین رو پیدا بکنن. In an attempt to detect defects. Since the clinic does no repairs, its employees do not neglect the truth. So many automobile owners feel that mechanics deceive them that the clinics, even though they undoubtedly charge high fees, are quite popular. The experts do a true job for each client. خب برگردیم ببینیم چی گفت، نکته چی داشت. Since خب داشتیم از اون جایی که The clinic does no repair تعمیرات. Its employees do not neglect the truth. خب اینجا neglect گفتیم توجه نکردن دیگه، توجه زیاد نکردن. Its employees کارمنداش در واقع do not neglect the truth، در واقع به صداقت راستی توجه میکنند. چون گفته چی do not neglect یه فعل منفی و قبلش منفی آورده پس مثبت ترجمه میشه. So many automobile owners feel that mechanics deceive them. یه خیلی از صاحبان ماشین و اتومبیل فکر میکنن که مکانیکا قرار فریبشون بدن. دیگه نکته خاصی نداشت. میریم اینجا. They explore every part of engine, body and brakes. They do all kinds of tests with expensive mechanics. خب every part of the engine میشه موتور. body بدنه ماشین هم استفاده میکنن and brakes به معنی ترمز هم هستش. They do all kinds of tests with expensive mechanics. Best of all, comprehensive examination takes only about half an hour. With the clinic's report in your hand, no mechanic will be able to defraud you by telling you that you need major repairs when only a small repair is necessary. خب فقط این نکته آخر خیلی مهمه. گفته with the clinic reports in your hand, no mechanics will be able to defraud you by telling you that you need major repairs. میگه که مکانیکا نمیتونن تو رو گول بزنن با اینکه ماشینت اتومبیلت به یک در واقع تعمیرات کلی و زیاد، اینجا میجر معنی کلیه دیگه، نیاز داره و فقط یه تعمیر کوچولو لازمه. این هم از نکته words in use. کلا درس سبکی بود ولی نکته خیلی زیاد داشت، کلمات خوبی داشت. امیدوارم که استفاده کرده باشی. تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.